آروغ زدن، گر گرفتن، پوست به پوست شدن پوست، چاقی خیلی زیاد در اثر انرژی داغی و خیلی خیلی از مشکلات دیگر رو اگه بخواین که برطرفش بکنین باید روی انرژی داغیتون کار کنین. اگر میخواین بدونین که چجوری این کار رو میشه انجام داد، این ویدیو رو از دست ندید. به نام خدا. سلام دوستان، من سانا زمینی هستم، متخصص سوزوک تراپی. امروز میخوام یه مبحث خیلی جالبی رو باهاتون در میون بگذارم در ادامه مبحث مربوط به مریدین ها. توی ویدیوی قبلی شروع کردم در رابطه با اینکه مریدین ها به چه ترتیبی توی بدن میتونن مشکلات مختلف رو برطرف بکنن صحبت کردم و کم کم دارم نشون میدم که چجوری میشه مریدین ها رو روی کف دست و پشت دست انطباقشون رو پیدا کرد و روی اونها کار کرد. امروز میخوام در رابطه با ینگ داغی یا همون نخاع باهاتون صحبت بکنم. ببینید اگر که یادتون باشه ما شروع کردیم از اولین خطی که توی انگشت اشاره داریم بهتون گفتم که نشون دهنده مریدین ینگ خشکیه. حالا مریدین ینگ داغی کدوم میشه؟ دقیقا خط وسطی که در انگشت اشاره وجود داره، به همین ترتیبی که توی این عکس دارید میبینید در کنار مریدین ینگ خشکی. حالا این مریدین ینگ داغی از کجا میگذره؟ مریدین نخاع مسیرش رو به این ترتیب توی این ویدیو میبینید. مسیر مربوط به مریدین نخاع از انگشت حلقه به این ترتیب در قسمت پشت دست میاد به سمت بالا، هم مسیرش رو توی فیلم کاملا به شما نشون داده. بعد میاد روی این قسمت مربوط به شانه میره بالا، از گردن دور گوش یک دور میزنه و میره تا انتهای ابرو. این مسیر مربوط به انرژی نخاع میشه و مسیر مربوط به ینگ داغی رو به شما نشون میده. شما در این مسیر هر مشکلی که داشته باشین میتونین منتسبش بکنین به مشکلی که مربوط به ینگ داغی هستش و روی مریدین ینگ داغی کار بکنین تا اون مشکل رو برطرف بکنین. یعنی منظورم اینه که اگر دردی داشتین، اگر گرفتگی داشتین، سوزشی داشتین، میتونین به این منتسبش بکنین که مربوط به انرژی ینگ داغی هست. علاوه بر این مسئله مشکلات دیگه هم توی بدن ایجاد میشه که شما اون مشکلات رو هم میتونین توسط ینگ داغی برطرفش بکنین. برای اینکه بدونین اونا چه مشکلاتی هستش اول از همه ویدیو رو فراموش نکنین، اگر خوشتون اومده لایکش بکنین و اگر کانال رو سابسکرایب نکردین حتما کانال رو سابسکرایب بکنین تا مطالب دیگه منو از دست ندین. ببینین من میخوام به زبون خیلی ساده در رابطه با مریدین ها باهاتون صحبت بکنم. میدونم که توی خیلی از کلاس ها یا جاهایی که شما میرین ممکنه بخواین اینا رو آموزش ببینین یه مقداری براتون پیچیده‌اش میکنن و یادگیریش ممکنه خیلی سخت باشه. برای همین من آروم آروم این ماجرا رو پیش میبرم تا اینکه همه شما دوستان عزیزم بتونین با من همراه باشین و مطالب رو کاملا دریافت بکنین و دونه دونه یادتون بمونه که هر کدوم از این مریدین ها از کجا میگذره، چجوری باهاش میشه برخورد کرد و به تدریج در رابطه با مریدین ها کاملا مسلط بشه. ببینین حالا خیلی از مشکلات دیگه توی بدن هستش که ما میتونیم از طریق مریدین ینگ داغی اونو برطرف کنیم. یه سری از مشکلات هستش که ممکنه در اثر افزایش ینگ داغی در بدن به وجود بیاد. مثل چی؟ مثل گر گرفتگی، مثل آروغ زدن، مثل بد بودن وضعیت پریود، مثلا خونریزی خیلی زیاد توی پریود و همچنین چاقی که به طور یک دفعه ایجاد میشه. همینطور که قبلا توی ویدیوهای مربوط به چاقی و لاغری بهتون گفتم، اون مدل چاقی که با درشت هیکلی خیلی ارتباط داره و هیکل خیلی درشتی شخص پیدا میکنه، استخوان‌های خیلی قوی پیدا میکنه، مربوط به انرژی داغی میشه. شما میتونین برای کم کردن این ماجرا یه مقداری روی انرژی داغی توی بدنتون کار بکنید و این مشکل رو کمترش کنید. آروغ زدن هم میتونه از عوارض زیاد بودن انرژی داغی در بدن باشه.
مشکل ورم پوست میتونه از عوارض زیاد شدن انرژی داغی باشه. از دست دادن قدرت اراده میتونه ارتباط مستقیم پیدا بکنه با انرژی داغی و شما با کم کردن انرژی داغی میتونید اراده شخص رو افزایش بدید. یکی دیگه از مواردی که خیلی ممکنه در زمان زیاد بودن انرژی داغی ایجاد بشه ریزش مو هست. خیلی وقتها انرژی داغی اگر در بدن خیلی زیاد باشه، داغی بالا رونده است، میاد به سمت سر و ریشه های مو رو میسوزونه. به دلیل همین ریزش مو هم ممکنه گاهی اوقات در اثر افزایش انرژی داغی در بدن ایجاد بشه. بیماری‌های مادرزادی خیلی هاشون مربوط به انرژی داغیه و شما میتونین تنظیم کردن انرژی داغی و افزایش انرژی داغی در بدن اون رو از بین ببرین. به دنیا آمدن کودکان نارس یا اینکه مسائل مربوط به نازایی هم ممکنه از کمبود انرژی داغی در بدن باشه و با تنظیم کردن انرژی داغی در بدن اون مشکل رو برطرف بکنه. همینطوری که قبلا بهتون گفتم با شدن در قسمت‌های مختلف مریدین ها شما میتونین انرژی رو کم و زیاد بکنید یا اینکه جهت انرژی رو تغییر بدید. همین کار رو میتونین توی انگشت اشاره این قسمت وسط هم انجام بدیم و انرژی داغی رو کم و زیاد بکنیم. اگر که یادتون باشه توی فرمول جیکا من بهتون آموزش دادم که با نارنجی کردن این قسمت انگشت و همچنین سبز کردن این قسمت شما میتونید خیلی از مشکلات رو در بدن برطرف بکنید. اونه که توی انرژی جیکا بهتون گفتم که نارنجیش بکنید مربوط به همین مریدین نخاع بودش که میتون انرژی داغی رو در مریدین نخاع شما کنترل بکنید. برای اینکه انرژی داغی وارد بدن شما بشه لازمه که از روی چاکراها اقدام بکنید. همینطور که توی این عکس میبینین اون قسمت هایی که نارنجی هستش مربوط به چاکرای داغی در بدن هست و انطباقش روی دست مشخص شده. ولی اگر که در جهت انتقال و کم و زیاد بودن قدرت انتقال انرژی در بدن مشکل داریم باید حتما روی مریدین ها کار بکنیم. پس ببینید دو حالت هستش که شما روی مریدین اگر کار بکنین میتونین نتیجه بگیرین. یکی این مسیر مریدین ها رو به خاطر بسپرین. وقتی که در مسیر مریدین ها مشکلی ایجاد شد در بدن شما میتونین به این نتیجه برسین که ممکنه که اشکال در مریدین باشه و روی اون مریدین کار بکنین. یکی دیگر این که بیاین ببینین که توی بدنتون کدوم یکی از انرژی ها کم یا زیاد شده با کار کردن روی مریدین مربوط به اون مشکل رو توی بدنتون حل بکنید. پس بنابراین دونستن مریدین ها میتونه خیلی به شما کمک بکنه برای کم کردن یا زیاد کردن انرژی های مختلف هر ارگان در بدنتون. علاوه بر این که شما روی مریدین ها کار میکنین باید حتما روی انتباه ها هم کار بکنین. یعنی مثلا اگر که دارین تشخیص میدین که یه مشکلی از انرژی داغی هستش و روی مریدین مربوط به ینگ داغی دارین کار میکنین انرژی داغی رو کم و زیاد میکنین باید روی انطباق نخاع هم که به این ترتیب هستش این قسمت هم کار بکنین. یعنی این قسمت رو ماساژ بدین اگه لازم باشه نارنجیش بکنین یا اینکه رنگ مقابلش رو که رنگ آبی هست بزنین که بتونه تنظیم بکنه انرژی داغی رو در بدن شما. همینطور که گفتم شما از رنگ نارنجی برای زیاد شدن انرژی داغی در بدن استفاده میکنین و از رنگ مقابلش که رنگ آبی هست میتونین برای کم کردن انرژی داغی در بدن استفاده بکنین چون که رنگ آبی مربوط به انرژی سرماست و انرژی سرما هم نقطه مقابل انرژی داغی. خیلی ممنون از اینکه به این ویدیوی من توجه کردین. تا ویدیوی بعدی همه شما عزیزان را به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.